نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. بسم الله الرحمن الرحیم. الهاکم التکاثر. الله عزوجل در سوره گذشته تخویف و تبشیر بیان فرمود، حال مجددا در این سوره تزهید من الدنیا که زیاد به دنیا دل نبند. هرچی که الله داده ضرورت و نیاز زندگی هست، اما اینطور نباشد که تو را چنان به خود قلبا مشغول بکنه که از رب و از یاد رب و از آخرت غافل بمانی. چیست دنیا؟ از خدا غافل بودن. دنیا یعنی غفلت، دنیا یعنی خدا فراموشی، دنیا یعنی معصیت، یعنی نماز نخوندن. وقتی که مغازه‌ات سرگرم تجارت هست و شما سرگرم تجارت هستید، به نماز نمیریم، این میشه دنیا. اما وقتی که نه اذان میشه الله اکبر درش را میبندی، این دنیا نیست، این دینه. وقتی که به پای فیلم نشستی و تا دیر وقت منشینی، نماز صبح هم فوت میشه، این است دنیا. دنیا همینه که تو را از خدا غافل میکند. زن و بچه وقتی که طوری باشد که برای اونها دست به هر حلال و حرام میزنی، دست به هر آب و آتش میزنی، هیچ نگاه نمی کنی که چی جایزه چی ناجایزه، این زن و بچه از دنیا. اما وقتی که نه طبق دستور خدا برایشون رزق حلال میاری و حتی لقمه را به دهنشون میده، این میشه دین. این دنیا نیست. چیست دنیا؟ از خدا غافل بودن، نه قماش و نقره و فرزند و زن. نام طلا و نقره و فرزند و زن دنیا نیست، نام غفلته، نام معصیته، نام دوری از خداست. اینجا هم الله میفرماید الهاکم التکاثر، شما را غافل کرد. اصل این غفلت خطرناکه، خدا فراموشی خطرناکه. شما را غافل کرد تکاثر. تکاثر یعنی اندوختن مال، جمع کردن. این میگه من ثروتم از او بیشتر بشه، اون میگه من از اون بیشتر بشه. حتی زرتم المقابر، تا کی مشغولید؟ بدو تا زمانی که قبر را زیارت میکنید، یعنی تا مرگ. تا مرگ همش بدو هست، همش کار و زحمته. یک روزی بشین و به یاد حق باش، برای آخرت هم فکری بکن. نه، از این خبرها هیچ نیست. این واقعا دنیاست که یک روزی برای آخرتش نمی اندیشد، فکری برای خدایش، برای نمازش، برای آخرتش، برای قبرش نمی کند. الله می فرماید حتی زرتم المقابر، حتی که مقابر را شما زیارت کردید. اما بعضی تفسیر دیگه کردند که این تفسیر زیاد قوی نیست. اینه که میگن تکاثر یعنی افتخار کردن بر جمعیت زیاد. میگویند که بعضی از قبایل مدینه، از قبایل اوس و خزرج با هم بحث داشتن. اونا میگفت جمعیت ما بیشتره، اونا میگفتن نه جمعیت ما بیشتره. گفتم بشماریم، شمردن، یکی کم آورد. آخر گفتم بریم قبرستان ها ببینیم قبرهایی که بیشتره. لذا بعضی گفتم به این معنی است که تکاثر یعنی هر یکی افتخار بکند جمعیت خودش را که بیشتر نشون بده. حتی زرتم المقابر، حتی میرید قبرها را هم حساب میکنید.
این تفسیر را هم بعضی کردم ولی زیاد قوی نیست. تفسیر اصلی همونه که شما اینقدر به دنبال تکاثر و کثرت هستید، اندوختن مال هستید، حتی زرتم المقابر. این امتداد مرضه. دو چیزه، یکی بیان مرض، یکی امتداد مرض. امتداد خیلی خطرناکه. گاهی انسان مریض میشه، غافل میشه، اما بعد خدا توفیقی میده و بر میگرده. اما اینکه ادامه بیابد، گناه، معصیت، غفلت، خدا فراموشی تا لحظه مرگ، این خطرناکه. الله میفرماید حتی زرتم المقابر، حتی که شما قبرها را زیارت کردید، یعنی به قبر رسیدید، به مرگ رسیدید، تا اون زمان همش برای خودتون جمع کردید. کلا سوف تعلمون، این علاج مرض است. اون خود مرض بود، این علاجش است. کلا سوف تعلمون یعنی فکر آخرت، یاد آخرت همیشه حازم اللذات است. یاد آخرت و فکر آخرت که در این سوره ها بیشتر این مطلب هست. الله عزوجل آورده که ما برای اونجا هم آمادگی بکنیم. کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون. هرگز چنین نیست که فقط مال جمع کنی، ردعیه هست. ان قریب شما میدانید. ثم کلا، سپس دوباره برای تأکید. هرگز چنین نیست که فقط اندوخته کنید. سوف تعلمون، ان قریب میدانید. در محشر حقایق را میدونید. اونجا میدونید که این دنیا حقیقت زیبایی نبود. اینجا به حد نیاز انسان باید تلاش بکنه، اما نه اینکه چنان دل ببنده که برای همون تلاش خودش همه چیزش را فدا بکنه. کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم. الله می فرماید که حقا اگر شما بدانید با علم یقین، لترون الجحیم، اونجا جهنم را می بینید. ثم لترونها عین الیقین، سپس شما او را می بینید حتما عین الیقین، با چشم یقین. یعنی اونجا که میرید جهنم هست، عذاب خدا است، کیفر اعمال است. اونجا بعدا این همه نعمتی که خدا در دنیا به شما داده، از این نعمت ها سوال میکند. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، سپس حتما سوال میشید. علما میدانن لام تأکید، نون تأکید، دوباره حتما باید بگیم. حتما قطعا بدون شک شما سوال میشید در اون روز عن النعیم، از نعمتهای خدا، که آیا این نعمتهایی که خدا به شما داد، آیا فیسأل العبد عنها هل شکر ذلك ام کفر. بنده سوال میشه که آیا سپاسگزار بوده یا ناسپاس بوده. هر نعمتی باید انسان سپاسگزار نعمت باشد. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم یه روزی گرسنه بودند، از خانه خارج شدند، تو خونه هیچی نبود. بیرون آمدن، دیدن ابوبکر هم آمده، عمر هم آمده، اونا هم بیرون منزلشون هستند، منازل نزدیک بود. از هم دیگه پرسیدند، معلوم شد که گرسنگی هست. هر سه تا علتشون گرسنگی هست. آن حضرت صلی الله علیه وسلم فرمود که اینجا نزدیک مدینه یه جایی بود، آبی بود، خرما بود و خانه بود، یکی از مسلمانان و یکی از امتی ها بود. آن حضرت فرمود اونجا من دوستی دارم، اونجا میریم. اونجا رفتند. وقتی که دید رسول الله با یارانش آمده، فوراً آمادگی کرد. یک جوی آبی بود، سایه بسیار خنکی داشت و نخل هم خرماهایش رسیده بود. از اون خرماهای تر و تازه برای رسول الله آورد و غذای چیزی هم زود آماده کرد، آوردند. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم با یارانش از این غذا تناول فرمودند، میل فرمودند، هم غذا خوردند، هم خرما، از اون هم آب خنک. بعداً وقتی که تمام شد، آن حضرت فرمود ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. این آیه را خواندند که روز قیامت از نعمتها سوال میشه. معنیش اینه که هر وقتی که نعمت خدا را استفاده میکنی، خدا را شکر بکن، خدا را سپاسگزار باش. هر وقتی که
الله عزوجل به شما سفره خوبی داد، غذایی که طبق میل شماست خوردید، از ته دل بگه الحمدلله رب العالمین. هر وقتی که امکانات خوبی در اختیار شماست، ماشین راحتی داری، منزل راحتی داری، هر چیزی که الله عزوجل به شما عنایت فرموده که احساس راحتی میکنی، فوراً شکر خدا را به جا بیاور. و یک شکر، این شکر زبانی هست، اینم شکر بزرگی هست، اما مهمتر از شکر زبانی شکر عملی هست. انسان طاعت بکند، عبادت بکند، معصیت نکند، همین که گناه نکنی. خدایا این همه نعمت به من دادی، اگر واقعا من گناه بکنم میشم نمک نشناس. گناه نکنی، این خودش یک شکر بزرگی هست. چرا من گناه بکنم؟ رب نسبت به من این همه احسان داره. لذا الله می فرماید ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. در اون روز شما از نعمتها سوال میشید که آیا شما شاکر بودید یا کافر نسبت به نعمتها. بسم الله الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر. در سوره گذشته تزهیدن دنیا بود، اما قبل از اون تخویف بود برای کفار. الله عزوجل عذاب ذکر فرمود، اینجا هم همون تخویف هست، اما استثنایی وجود دارد. الله می فرماید والعصر، تاریخ شاهد است، زمان شاهد است. قسم به زمانه یا قسم به تاریخ معنیش اینه که زمان شاهد است، تاریخ گواه است که ان الانسان لفی خسر. همانا انسانیت و انسانها در ضرر و زیانند. شما تاریخ را باز کنید، زندگی انسانها را بخوانید. بزرگترین افتخارات در طول تاریخ چی بوده؟ انسان کشی و نسل کشی و همدیگر را قتل کردن و غارت کردن و ظلم و چپاول و بغیر از اینها چیزی دیگه تو تاریخشون نیست. اکثر تاریخ انسانها همینه. لذا الانسان، اکثر انسانها در خساره، در زیان هستند. امروز هم نگاه بکنید از میان این 7 میلیارد انسان، آیا کسانی که پایبندند بر احکام خدا بیشتر یا بیشتر در خساره و در زیان هستند؟ تاریخ هر عصری، هر زمانی همین را میگه که ان الانسان لفی خسر. واقعا قرآن درست تشخیص داده و درست بیان میفرماید انسانها به دلیل تضییع عمرشان در خساره هستند. شما کتاب ها را نگاه کنید، قصیده ها را بخوانید، اشعار را بخوانید، یا عشق و عشقبازی، یا قتل و غارت، یا چپاول مال هست، یا ظلم و ستم هست. هیچ عمل خوبی بجز تعلیمات انبیا و پیروان انبیا که اونها هم قلیل من عبادی الشکور، بندگان سپاسگزار کم بودند، همیشه کم هستند اهل حق. لذا بغیر از انبیا و اطراف انبیا هیچ جای سعادت و خوشبختی و نجات به چشم نمیخورد. الله می فرماید الا الذین آمنوا. از این خساره 4 گروه استثناء شدند. اصول 4. یک گروه هست 4 کار را انجام میده، 4 اصل را در زندگی خودش داره. الا الذین آمنوا، مگر کسانی که ایمان آوردن. اولین اصل اینه که اعتقاد ما درست باشه. ایمان یعنی اعتقاد، باور به خدای عزوجل، نسبت به ذات و صفات خدای عزوجل احدی را شریک ندانیم. این خلاصش است. و بعد از ایمان و عمل الصالحات، و بعد تفصیل ایمان بریم. آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسله والیوم الاخر والقدر خیره و شره والبعث بعد الموت. به همه اینها ایمان داشته باید. اینا همه ایمانیات به الله، به ملائکه، به کتبش، به رسولش، بالخصوص رسول الله صلی الله علیه وسلم، به روز آخرت، به تقدیر و غیره. و بعد این اعتقاد است. بعد از اعتقاد عمل و عمل الصالحات، عمل صالح انجام بدند، اصلاح عقیده و اصلاح عمل. و تواصوا بالحق، و هم دیگر را وصیت کردن به حق. به حق یعنی به معروفات، به توحید، به کارهای خیر،
به کارهای نیک همدیگر را وصیت کردن، دلالت کردن، راهنمایی کردن، اینهایی که دارای این صفات هستند اینها رستگارانند. و تواصوا بالصبر، وقتی که همدیگر را توصیه بکنیم به راه حق، مصائب هم میاد، مشکلات هم میاد، باز هم همدیگر را توصیه کردن به صبر، یعنی استقامت. صبر مراد چیه؟ استقامت. هیچ وقت عقب نشینی نکن. دشمن تهدید میکنه، ارعابت میکنه یا تطمیع میکنه، هیچ وقت عقب نشینی نکن، صبر کن، استقامت کن. بعضی ها صبر را تفسیر کردن جهاد. و تواصوا بالحق، به توحید هم دیگر را وصیت کنید. و تواصوا بالصبر، و به جهاد، چون در جهاد اعلاء کلمت الله و توحید هست. علی ای حال، وقتی که این اصول را مسلمان داشته باشد، انسان داشته باشد، این جز زیانکاران نیست، اما بقیه در خساره و در زیان هستند. بسم الله الرحمن الرحیم. ویل لكل همزة لمزة، باز هم موضوع تزهید دنیا هست. الله بیان می فرماید ویل، هلاکت. قبلا عرض کردم بعضی معتقدند که ویل نامی وادی هست در جهنم، چون خیلی خداوند این جمله را، این کلمه را آورده. ویل لكل همزة ویل للمطففین ویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الی آخره. ویل زیاد بکار برده شده. بعضی میگن نام وادی خطرناکی هست در جهنم که بخشهای دیگر جهنم از خدای عزوجل پناه میخواهند از خطرناکی ویل. و بعضی میگن نه، ویل معنی لفظیش هست. ویل به معنی هلاکت، به معنی نابودی، به معنی بدبختی. نابودی هست، هلاکت و تباهی هست. لکل همزة لمزة، هر اون انسانی که همزه و لمزه هست. همزه بعضی میگن اونی را میگن که پشت سر انسان غیبت انسان میکنه، بدگویی انسان میکنه. لمزه اون است که روبروی انسان به انسان طعنه میزنه، تو چنینی، تو چنانی، بددهن است. بعضی گفتن برعکس، همزه اون هست که طعنه زننده هست، طعنه میزند. لمزه اون است که پشت سر عیبجویی میکند. اینها بیشتر، هر کسی میتونه همزه و لمزه باشه، صفات رذیله هستن، الله پناه بده. ولی میگم بیشتر در رابطه با یکی دوتا از مشرکین که خیلی با رسول الله عداوت داشتن، هم پشت سر خیلی بدگویی میکردن و هم روبرو. نضر ابن حارس، بعضی اخنس ابن شریق گفتن، بعضی کسی دیگه گفتن. الذي جمع مالا وعدد، دیگران را عیبجویی میکند، همش زبانش است و عیب مردم. خیلی بد انسان به فکر عیب مردم باشه. جالب میگویند این عزیزان دعوت و تبلیغ، از یکی از علما شنیدم، وقت خداوند عزوجل دو تا چشم به ما داده، بهتر این دو چشم را در دو جا به کار ببریم. یکی محاسن و خوبی های دیگران و یکی عیوب خودمون، یعنی زیبایی های دیگران را نگاه بکنیم. ماشاءالله نماز میخونه، تهجد میخونه، صدقه میده، همدردی داره، اخلاقش خوبه. محاسن دیگران را نگاه بکنیم تا در میان در وجود ما بیاد. دومین چشم را به کار ببر در عیوب خودت، چه عیبهایی در من هست. ولی ما نه، ما هر دو چشم را دنبال عیوب مردم انداختیم، همش با مردم سر و کار داریم. فلان چنین است، فلان چنان است. خب به ما چه ربطی داره؟ ما اگر توفیقی داریم امر به معروف بکنیم، نهی از منکر بکنیم، ولی به فکر عیب خودمون باشیم. نباید انسان عیبجو باشد و نباید انسان طعنه زننده باشد. بد گفتن مردم، چه در حضورشان چه پشت سرشان، از گناهان کبیره هست، چون قرآن این را بد میداند. قرآن ویل گفته، ویل لکل همزة لمزة، ویل و هلاکت برای هر اون انسانی که اون انسان طعنه زننده هست روبروی انسانها،
لمزه، پشت سر انسان ها عیبجو هست و خودش چقدر حریصه، خودش شب و روز نشسته مال جمع میکنه. الذی جمع مالا و عددا، اون انسان بدبختی که جمع مالا جمع میکنن مال و عدد میشمارد، فقط نشسته اسکناس میشمارد، مال میشمارد، دیگه فکری برایش نیست. یحسب ان ماله اخلده، میپندارد فکر میکند که مالش اخلده، همیشه او را با او هست، همیشه اون را همیشه نگه میداره مالش. کلا، هرگز چنین نیست، این مال همیشه نمیماند، این انسان هم به این حالت هم همیشه نمیماند. لینبذن فی الحطمه، تخویف اخروی است، این انسان انداخته میشه در حطمه. در حطمه خدا او را میندازد. حطمه چیه؟ و ما ادراک ما الحطمه، میدانی حطمه چی هست؟ استفهام تحویل، حول ایجاد کردن. میدونی حطمه یعنی چه؟ نار الله الموقده، نار الله الموقده، آتش الهی، اون آتشی که الموقده روشن شده، اون آتشی که الله او را افروخته، روشنش کرده. التي الموقده بامر الله، روشن شده به امر الله. التي تطلع على الافئده، اون آتشی که مطلع میکند دل را، یعنی چنان انسان دردش میاد که دلش آگاه میشه، دلش باخبر میشه. دل سیبید، به زبان بروچی هم کسی که زخمی بخورد و خیلی متألم و خیلی دردناک بشه میگه که دل سی بود، یعنی بر دلم اثر گذاشت. لذا الله عزوجل میفرماید التي تطلع على الافئده، این آتش چنان سوزان هست که دلش را با خبر میسازد. بله، الله پناه بده. انها علیهم مؤصده، این آتش بر اونها محصور بنده، فی عمد ممدده، در ستونهای بلند، یعنی آتش به شکل ستونه و این آقا به ستون بسته شده، جای دیگه آتش نمیره شعلهش که از گرمیش از سوزشش کم بشه، فقط بر همین محصوره، بر همین بنده. این نمونه از تخویف اخروی بود. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، در این سوره نمونه از تخویف دنیوی است. داستان فیل معروف است، همه میدانند. به صورت خلاصه عرض بکنم که یمن در زمان این سال فیل سالی هست. این اتفاق چه سالی افتاد؟ سالی که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم متولد شد. رسول الله متولد عام الفیل است. این اتفاق در همون سال اتفاق افتاد. یمن اون زمان تحت سیطره حبشه بود، حبشه اتیوپی. و نجاشی القاب پادشاهان حبشه نمیگند، القاب پادشاهان مصر را به مصر چی میگن؟ فرعون. ایران کسرا و روم قیصر. حبشه اونها را میگفتن نجاشی. یک نجاشی که در زمان رسول الله بود ایمان آورد، در سوره مائده شما خواندید که وقتی که وفات کرد رسول الله صلی الله علیه وسلم از مدینه غایبانه جنازهش را خواند، جنازه نجاشی رضی الله تعالی عنه. اما این نجاشی که در زمان ولادت رسول الله بود یک انسان بسیار مغرور و متکبر، نمایندهش در یمن که ابرهه بود برایش کاخی درست کرد، یک مکانی که گفت از این به بعد چنان این مکان را من مجلل می کنم و چنان رونقش میدم که مردم به سمت سوی دیگه نروند، اینجا بیایم. پیغامی برایش فرستاد و خودش برای اینکه جلوگیری بکند که از این به بعد کسی به کعبت الله نرود، به خانه خدا نرود،
حرکت کرد که او را تخریب بکنه. الان داستان های نوشته بعضی چنین کرد و بعضی چنان کرد، ولی اصل انگیزه اصلیش این بود میخواست اون را از رونق بیندازد، اون را تخریب بکنه تا در آینده مردم اینجا بیاین برای سیاحت، برای زیارت، برای هر چی که هست به یمن بیایند. لذا لشکری داشت که این لشکرش تمام سواره های فیل بودند. فیل ها در واقع اون زمان یکی از ابزار جنگی بودند و خودش یکی از فیل ها، بهترین فیل ها که تو کتاب ها اسمش محمود نوشته، اسم فیل بود، خودش بر محمود بود و رفت به طرف بیت الله. اونجا که رفت ابتداءً کسی به گفت که سردار این منطقه عبدالمطلب هست، در مسیر بود عبدالمطلب. اول شترهای عبدالمطلب را که 200 تا شتر بودن غارت کرد، برداشت، غصب کرد و رفت به طرف بیت الله. عبدالمطلب خودش را به ابرهه رسوند و گفت که شترهای مرا چرا برداشتی؟ اون گفت من فکر کردم تو میای مبارزه میکنی، با ما درگیر میشی، تو دنبال شترهای. گفت بله من دنبال شترهای خودم هستم. گفت یعنی به فکر این خانه نیستی، به فکر کعبه نیستی، خانه خدا نیستی؟ گفت که اون ربی دارد خودش، من رب ابل هستم، من صاحب شتر هستم، اون خودش صاحبی دارد. تمسخر کرد، ریشخند کرد به عبدالمطلب و عبدالمطلب گفت ربش خودش دفاع میکنه. عبدالمطلب چنان اعتقاد و باوری داشت. وقتی که خاطرش جمع شد که هیچ مبارزه انجام نمیگیرد، به طرف کعبت الله رفت. اما وقتی که نزدیک رفت، این فیل به نام محمود بود، این نشست، به زمین نشست، نرفت جلوتر و هر کاری کرد حرکت نکرد. وقتی که سمتش را به طرف یمن میدادند برعکس حرکت میکرد، اما به طرف بیت الله نمیرفت. آخر اینا موندند، هر کاری کرد، همینجا مشغول بود ساعتها که این لشکر بره به طرف بیت الله، نمیرفت و گویا فیلها منتظر لشکر دیگر خدا بودند، منتظر ابابیل بودند تا اون موعد فرا رسید. الله عزوجل ابابیل را فرستاد و ابابیل به وسیله سنگریزه های کوچولویی که بر منقار و بر پاهایشون داشتند شلیک کردن، به اینها زدن، بسیار سنگریزه های کوچک. اما اونطوری که معلوم میشه از قرآن مجید، اینها یه حالت انفجاری داشتند. هر یکی که سنگی بهش میخورد، این سنگ در درونش میرفت و له میکرد، بدنش را له میکرد و پشم میشد بدنش، و قرآن تعبیر کرده که عصف مأکول، که تشریحش میکنم، بدن اونها میشد. لذا اینها را تمام را الله عزوجل در همین میدان نرسیده به حرم الله عزوجل تار و مار کرد و اونها را از بین برد. این مسئله موجب یک عزت و یک حرمت خاصی برای اهل مکه. بعد از اون هیچ دشمنی چپ نگاه نمی کرد اهل مکه را. اعتقاد داشتند که اینها در این جایگاه هستند، جایگاه مقدسی. حتی گاهی جایی می رفتند، کاروانی می رفتند و دزدها که کاروانها را می زدند و چپاول می کردند، وقتی که می دونستند که این لشکر و این کاروان مکه هست، اونا از ترس کار نداشت، ما با شما کار نداریم. حتی قافله های دیگه به دروغ می گفتن ما مال مکه هستیم، از دست دزدها محفوظ و در امان می ماندند. الله عزوجل چنان عزتی داد. لذا هر کسی که در مقابل حق و در مقابل الله عزوجل و شعائر الهی قرار بگیرد، این تخویف دنیوی است، در دنیا نتیجهش همینه. الله می فرماید الم تر کیف، آیا دیدی چگونه؟ این دیدن رؤیت بصر نیست، رؤیت بصیرت است، یعنی میدانی به معنی علم است. الم تر کیف، آیا میدانی چیکار کرد ربت به اصحاب الفیل، با اصحاب فیل.
الم یجعل کیدهم فی تضلیل، آیا مکر اونها را، توطئه اونها را الله قرار نداد فی تضلیل؟ فی تضلیل یعنی در گمراهی. منظور اینه که توطئهشون ناکارآمد شد، توطئهشان بی نتیجه شد. و ارسل علیهم طیرا ابابیل، بر آنان پرنده ابابیل را فرستاد. ابابیل جمع اباله هست. اباله پرنده کوچیکی هست که گفته از گنجش کم کوچکتر است. ترمیهم بحجارت من سجیل، آنها را میزد با سنگی که من سجیل. سجیل بعضی گفته این معرب است، اصلش فارسیه، سنگل، یعنی کلوخ بود به اصطلاح، سنگ هم نبود، خام بود. فجعلهم كعصف مأکول، اما اونها را قرار میداد مثل عصف. عصف اون کاهی را میگن که مأکول، خورده شده. کاه خورده شده، کاه خورده شده کدوم هست؟ بعضی میگویند که مراد اون کاهی هست که حیوان میجود، علفی هست که میجود و بعد آخر نمیتونه بخوره، میندازه با دهنش که اون بعد قابل خوردن نمیشه. اما بعضی تفسیرها گفتن نه، منظور الله عزوجل اینجا بعضی مسائل را رعایت میکند. کاهی که خورده شده و هضم شده و به صورت پسافکنده انداخته شده، اون کاه مراد است. یعنی الله عزوجل اونها را بغیر از اینکه مقدار نجاست مان، چیزی دیگه باقی نمان، تمام بدنشون له شد، گوشت و پوست و بدنشون خراب شد، گند شد. لذا معنیش اینه که فجعلهم كعصف مأکول، مثل اون عصف و اون کاه و علفی که جویده شده و خورده شده است. لإیلاف قریش، بعضی میگویند که این سوره جزء اون سوره هست. لإیلاف قریش، اونا را خداوند عزوجل تارمار کرد. به خاطر چی؟ به خاطر ایلاف قریش. یعنی به همین منظور ایلاف میگویند سفرهای زمستانی و تابستانی که میرفتند و مردم با اونها محبت میکردند. یعنی بعد از اون وقتی که چون قریشی ها در تابستان به سمت شام میرفتند، در زمستان به سمت یمن میرفتند برای تجارت، و همچنین برای ییلاق و قشلاقشون، کوچ کردنشون که در موسمهای مختلف میرفتند، هر جا که میرفتند با محبت مردم، با استقبال مردم مواجه میشدند. لذا الله میفرماید ای قریش، من چنان عزتی به شما دادم. لإیلاف قریش، ای انظروا لإیلاف قریش. این الفت و محبت قریش، ایلافهم رحلت الشتاء والصیف، یعنی رفتن اونها در سفر زمستانی و تابستانی، زمستانی الى الیمن و الصیف الى الشام. نگاه کنید که مردم با اونها چه برخوردی میکنن، چه محبتی میکنن، چه عرض کنم که لطفی نسبت به اونها دارند. لذا وقتی که خدا به اونها این همه احسان دارد، اونها باید چیکار بکنن؟ وظیفه قریش چیه؟ فلیعبدوا رب هذا البیت، باید عبادت کنند رب این بیت را، این خانه را، الذی اطعمهم من جوع، این خانه ای که الله عزوجل به اونها خوراک داد، وادی لم یزرع هست، از گرسنگی الله اونها را نجات داد. و آمنهم من خوف، و از خوف و از ترس الله عزوجل اونها را ایمن کرد، امان داد الله عزوجل. هر جا که می رفتن در سفر و حضر، کسی جرأت نمی کرد به مکه چپ نگاه بکند، و در سفر که می رفتن کسی با اهل مکه کار نداشت، به اونها تعرض نمی کرد. چه جایگاه والای الله به اینها داد. پس اینها باید فلیعبدوا رب هذا البیت، رب این بیت را عبادت کنند، نه این بت‌های باطل را. بسم الله الرحمن الرحیم. ارأیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدع الیتیم. این هم درباره تزهیدن دنیاست
و انکار قیامت از سوی بعضی از قریش و مردان مکه که الان لازم نیست بگیم کی بوده، بلکه هر کسی میتونه مصداق در هر زمانی در هر مکانی باشد. الله میفرماید ارأیت، آیا دیدی؟ بازم به معنی رؤیت بصر نیست، به معنی علم هست. آیا میدونی اون کسی که یکذب بالدین، روز جزا را تکذیب میکند، قیامت را باور ندارد، این انسان چه انسانی هست؟ این انسانی هست که نه حق خدا میشناسه نه شفقت بر خلق داره. فذلک الذی یدع الیتیم، این اون انسانی هست که یدع الیتیم، یتیم را چی میکند؟ هول میده، به جای اینکه دست به سرش بکشه. یتیم که آمده برای نیاز خودش دفعش میکنه، هولش میده. ولا یحض علی طعام المسکین، و بر طعام مسکین تحریک نمیکنه، یعنی کسی را تشویق نه خود میده نه کسی دیگر را تشویق میکنه، یعنی هیچ نوع عاطفه و ترحم در وجودش وجود نداره. فویل للمصلین، هلاکت برای چنین نمازگزاران. در مقدمه مسئله اله هم عرض کردم که مشرکین مکه خودشون را اهل نجات و بر ملت ابراهیمی میدانستند، اونها نماز هم میخوندند. از این آیه معلوم میشه این سوره مکی هست و در رابطه با منافقین بعضی گفتند، ولی در مکه منافقی نبود، در رابطه با مشرکین هست. مشرکین نماز میخواندند، اما نمازشون چه نمازی بود؟ فویل للمصلین، هلاکت برای چنین نمازگزارانی، الذین هم عن صلاتهم ساهون، اونهایی که از نمازشون غافل بودن. ببینید نماز ما این نماز نشه خدای نکرده، این نماز مشرکه که نماز میخواند و از نماز بیخبر، هیچ نمیدونه من تو نماز هستم، و بعض نمازش به خاطر ریا هست، به خاطر نشون دادن است، به خاطر مطامع دنیاست. الذين هم عن صلاتهم ساهون، آنهایی که از نمازشان بیخبرند. الذين هم یراؤون و یمنعون الماعون، آنهایی که یراؤون نشان میدهند، نشان داده میشوند، نشان میدهند خودشون را. و یمنعون الماعون، و اینقدر بخیلند و حریصند که چیز بی ارزش را هم به کسی نمیدهند، منع میکنند. ماعون میگن اون چیزهایی که از نظر مردم اونا زیاد ارزشی ندارند، قدر و قیمتی ندارند، معمولا همسایگان به هم دیگه میدهند. مثلا به طور مثال در هر زمانی، در زمان قدیم مثال ذکر میکردند که زمان قدیم یک کسی شعله آتشی میرفت از خونه همسایه میآورد برای خودش آتشش را روشن بکند. خب این چیزی از او کم نمیکرد، یک چوبی را میبرد اونجا آتش روشن میکرد. اما همین را هم چی برای کسی نمیتونه بده، از همین هم دریغ میکنه. امروز مثلا یک خانه به خانه دیگه، یکی میگه چوب کبریت بده، این معون است. یکی میگه که یک قاشق نمک بده، نمک لازم داریم. یکی میگه مثلا جاروی بده که خونه را جارو میکنیم برمیگردانیم، شلنگ را بده. اینا تمام مواردی هستند که چیزای بی ارزش وقتی که کسی از ما میخواد و چیزی هم کم نمیشه، اینو میبره میاره، و بعضی هستن میبرن دوباره نمیاره، خب اونجا حق دارید. اما وقتی که کسی چیزی بی ارزشی که واقعا از مال ما چیزی کم نمیشه، اینا رو باید به هم دیگه بدیم. الله اینا رو میفرمه اینقدر حریصن که همینو نمیده. بسم الله الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر. بعد از موضوع تزهید من الدنیا، الله عزوجل تسلی میده پیغمبر خودش را صلی الله علیه و سلم در مقابل یاوه‌گویی های مشرکین نسبت به رسول الله میگفتند، همدیگر را تسلی میدادند، میگفتند که نگران نباشید، فردا که از بین بره، از این دنیا بره، پشت سر خودش پسر نداره، ابتر است. ابتر یعنی دنبوریده، کسی که فرزند پسر داشته نباشه. لذا میره و این نهضتش هم خاموش میشه، راهش هم ادامه
نمییابد، چون فرزند انسان مسیر انسان را ادامه میده، غافل از این که تمام اصحاب و یاران تک تک فرزندان رسول الله بودند و همه رضی الله عنهم این نهضت را ادامه دادند و دین را به هر وبر و مدر رساندند، به هر خانه گلی و خانه پشمی رساندند. پس اونها میگفتند که این فردا میره. الله عزوجل در عوض به پیغمبر خودش مژده داد، بشارت داد، انا اعطیناک الکوثر، ای پیغمبر ما به تو کوثر دادیم. کوثر، برای کوثر خیلی تفسیر ذکر کردن، ولی ما از این همه تفاسیر دو تا را ذکر میکنیم که راجحتر و قویتر هستند. کوثر عموم مفسرین میگه حوض کوثر و بسیاری از آیات و احادیث هم شاهد است که مراد حوض کوثر است. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم حوض کوثر را تعریف کردند که دو منطقه دور را نام بردند در یمن که از اون منطقه تا اون منطقه هست، از ایله تا عدن فرمودند یا از عدن و جای دیگه نام بردند. فرمودند اینقدر وسیع هست، یعنی دو شهر شما بگیر مثلا از اینجا بلا تشبیه تا مشهد، دو شهر دور از هم را رسول الله نام بردند. فرمودند کوثر اینقدر بزرگ هست، اون حوضی که الله عزوجل به من داده و اطرافش ظرفهایی هستند، آنیه‌ای هستند مثل نجوم، مثل ستاره ها می درخشند و هر کسی میاد از من اجازه میگیرد از این آب کوثر که آب حیات است می نوشد. لذا بعضی میگن مراد از کوثر همون حوض کوثر، اما شیخ ما حضرت حسین علی رحمه الله کوثر را تفسیر میکنه به خیر کثیر. خیر کثیر که بگه شامل حوض هم میشه، شامل بقیه انعاماتی که الله عزوجل به پیغمبر محبوبش عنایت فرموده هم میشه. الله میفرماید انا اعطیناک الکوثر، همانا ای پیامبر ما به تو کوثر دادیم، فصلی لربک وانحر، پس تو وظیفه‌ت را انجام بده، هم عبادت مالی هم عبادت جانی. فصلی، نماز بخوان برای ربت، برای کسی دیگه نخوان. وانحر، قربانی بکن، قربانی بکش برای ربت، یعنی هم جان و هم مال برای خدا باشد. ان شانئک هو الابتر، همانا دشمن تو او هست دم بریده. ببین امروز برای ما ثابته حداقل اون بدبخت ها مردند و رفتند، الان اونا هم بهتر میدونند، چون اینا وارد دنیایی شدن که اونجا بیشتر حقایق را میبینن، ولی برای ما ثابته که اونها همه دم بریده هستند، نسل اونها هیچ معلوم نیست. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم اولا دینش، اونها به خاطر دین این حرف را زدن، دینش تمام دنیا، گوشه گوشه دنیا، هیچ قاره خالی از دین پیغمبر نیست و هر جا نامی رسول الله و ذکر بلند رسول الله صلی الله علیه وسلم هست. هر جا اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله است و هر کسی افتخار میکنه خودش را اولاد پیغمبر بگه. تو هر قومیتی هست، تو عرب هست، تو عجم هست، فارس هست، ترک هست، ازبک هست، بلوچ هست، پاکستانی هست، همه در همه جا میبینیم میگن ما ساداتیم، ما از اولاد پیغمبریم. یعنی اونطور که اونها میگفتند، الله بهتر میدانه حقایق را، ولی قطعا بسیاری از انسانها از نسل و از اولاد پیغمبرند. پس اونها واقعا دم بریده شدند و نسل رسول الله صلی الله علیه وسلم ادامه یافت. امروز هیچ کس نمیدونه که اولاد ابو جهل کیا هستند، اولاد نضر ابن حارس و عقبه ابن ابی معیط و این سرداران کفر کیا هستند. بسم الله الرحمن الرحیم. قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون. لذا بعد از اینکه الله بیان فرمود در جواب کفار که ای پیغمبر اونها دم بریده هستند، اونها ابتر هستند، شما نیستید، حال برای اونها اعلام کن، اعلام مقاطعه، اعلام قطع رابطه. قل یا ایها الکافرون، ای کافران، لا اعبد ما تعبدون، من پرستش نمی کنم معبودان شما را.
طمع داشته نباشید که ما کوچکترین تمایلی به معبودان و خدایان شما داشته باشیم. ولا انتم عابدون ما اعبد، و شما هم عبادت نمی کنید اون چی که ما عبادت میکنیم. یکی مربوط، چون اینجا تکرار نیست، یکی در حال حاضر، یکی در آینده. لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد. در حال حاضر نه من معبود شما را عبادت میکنم و نه شما معبود مرا. و در آینده هم چنین، ولا انا عابد ما عبدتم. در آینده هم من عابد اون چه که شما عبادت میکنید نیستم. ولا انتم عابدون ما اعبد، و همچنین اینم بنویسی فی الاستقبال. و شما هم در آینده عبادت نمی کنید. شما را الله عزوجل در ازل شما قرار داده که با کفر بمیرید، چنانچه اکثرا کشته شدند. این کسانی که بیشتر این یاوه‌گویی ها را داشتن اکثرا کشته شدند و خدای عزوجل اونها را تار و مار کرد. لکم دینکم ولی دین. این سلام متارکت است که من از این به بعد دعوت پیغمبر که ادامه داشت، اما از این به بعد دین شما برای شما و دین توحیدی من برای من، یعنی من دیگه مایوس هستم شما به طرف دین من نمی آیید. بله، بسم الله الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر الله والفتح. وقتی که اعلام متارکه بکنی، وقتی که صاف به کفار بگی که من با دین شما کاری ندارم، اون وقت خدای عزوجل به شما موفقیت عنایت می‌فرماید. ببین، انسان مسلمان در باب دین باید شفاف باشه، صریح باشه. وقتی که با کفار زندگی میکنیم، از نظر دنیا باشون اشکالی نداره داد و ستد بکنیم و با اونها همکاری بکنیم، همدردی بکنیم، حتی به اونها رسیدگی بکنیم. اما از نظر دینی با هم بیاییم و وحدت ادیان تشکیل بدیم اونطوری که بعضی از سیاسیون این شعار را میدن، این غلطه. در یک کلیپی از یکی از سخنرانهای یکی از کشورهای عربی، یک مفتی خودفروخته دیدم که در جمع مسیحیان صحبت میکنه و طوری صحبت میکنه که گویی شما بر حق هستید. از اول تا آخر آیات قرآن را که عیسی مسیح را و مریم را تعریف میکنه، اون تعریفات را ذکر میکنه و گویا همین مردان و زنان لخت مسیحی که نشستند در طوری وانمود میکنه که مصداق اینای شما ها هستید. اینقدر انسان دیگه مداهن باشه، اینقدر ترسو باشه، یا اون تطمیع باشه، اون دلارهای سبزرنگ انسان را باعث بکنه که انسان دین را کتمان بکنه. نه، در باب دین باید ما شفاف باشیم. اون چی که شما دارید ما قبول نداریم، مسیر ما اینه، مشخصه. لذا باید در باب دین مداهنت نباشه، حق پوشی نباشه. لذا وقتی که شما مثل مرد اعلام بکنید، اعلام مقاطع بکنید، الله شما را نصرت میده. این بیان نصرت الله است. اذا جاء نصر الله والفتح. الله می فرماید وقتی که نصرت الهی بیاید و فتح و پیروزی بیاید، وقتی که بیاید اثر فتح این خواهد بود. و رأیت الناس يدخلون فی دین الله افواجا. تو میبینی مردم را که داخل میشوند در دین الله گروه گروه، جماعت جماعت. یا فتح حدیبیه هست که بعد از اون بیشتر به سوی اسلام آمدن، یا بنابر قول اکثر فتح مکه هست. لذا وقتی که خداوند این شیرینی بزرگ را به شما داد، پیروزی بزرگ را به شما داد، شما رقص و پایکوبی بکنید یا نه الله را یاد کنید. ما متاسفانه یک دیدگاه غلطی که داریم اینه که گاهی خدای عزوجل به ما موفقیتی میده، زمینه خوشی و خوشحالی فراهم میشه، به طرف گناه میریم، به طرف رقص و پایکوبی میریم، به طرف اختلاط مرد و زن میریم. در حالی که ببینید انتظار رب اینه که وقتی که خدا خوشی میده بیشتر خدا را یاد کنیم، بیشتر سبحان الله بگیم، بیشتر الحمدلله بگیم. لذا الله می فرماید فسبح بحمد ربک واستغفر. پس تسبیح بگو همراه با حمد رب، یعنی سبحان الله و بحمده،
که این تسبیح هم توحید است، حمد هم توحید است، پاکی خدا از هر عیب، از هر شریک. واستغفر، و از الله برای اشتباهات و لغزشات مغفرت بطلب، آمرزش گناهان بطلب. انه کان تواب، این علت استغفار است. بدون شک الله عزوجل توبه پذیر است و توبه را می پذیرد. بسم الله الرحمن الرحیم. تبت یدا ابی لهب و تب. بعد از اینکه خداوند عزوجل به شما نصرت بده، دشمن شما را هم هلاک می کند. دشمن شما را هم چی می کند؟ هلاک می کند. چنانچه دشمن سرسخت رسول الله را صلی الله علیه وسلم، ابو لهب را الله عزوجل چطور هلاک کرد؟ تبت یدا ابی لهب و تب. جمله اول جمله دعایه هست، جمله دوم جمله خبریه هست. الله ابتدا جمله دعایه بیان می فرماید هلاک باد دو دست ابو لهب، هلاک باد، این دعایه هست. و تب این خبریه است، هلاک شد یعنی دعا تمام شد، هلاک شد. وقتی خدا گفته هلاک باد دیگه هلاک شد، تمام میشه. ابو لهب بیچاره عموی حقیقی رسول الله بود، اما از همه بیشتر مخالفت و دشمنی داشت. زنش که به نام ام جمیل بود، این بدبخت اینقدر تحریک میکرد شوهرش را. هر روز میگفت این برادرزاده داره دین ما را خراب میکنه. هر روز ابو لهب را میفرستاد تو خانه، نمیگذاشت که بره و بر علیه پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم مردم را تبلیغ بکنه. یکی از اصحاب میگه من اون زمان ایمان نیاورده بودم، در یکی از بازارها دیدم که رسول الله صلی الله علیه وسلم جلو هست و میگه که یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحون، ای مردم به سوی توحید بیایید شما رستگار میشید. دیدم یک آدم خوشچهره و خوشگلی پشت سرش هست، میگه مردم حرف اینو گوش نکنین، دیوانه هست. من گفتم این کیه؟ گفت عموش هست، ابو لهبه. هر جا که رسول الله میرفت این پشت سر میره، میگه دیوانه هست، این برادرزاده من میشناسم، دیوانه هست، حرفش را گوش نکنید. هر جا مبارزه میکرد. و اون جایی که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مردم را جمع کرد و فرمود که آیا اگر به شما بگم که از پشت این کوه صفا دشمنی و لشکری می آید و به شما حمله می کند، آیا مرا تایید می کنید یا تکذیب؟ همه گفتم ما جربناک الا صدق، ما بغیر از صدق و راستی دیگه تجربه دیگه در شما نداریم، شما همیشه صادق بودی، محمد صادقی، محمد امینی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود پس یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا، شما لا اله الا الله بگید و بر این اعتقاد و باور باشید، رستگار میشید. ابو لهب اولین کسی بود که مخالفت کرد، گفت تبا لک یا محمد الهذا جمعتنا، العیاذ بالله، خاکم بدهن، یعنی ای محمد هلاک شوی، به این خاطر ما را جمع کردی؟ الله عزوجل جواب داد تبت یدا ابی لهب، دو دست ابو لهب تباه باد. دو دست کنایه از بدنش است، از وجودش است. و تب هلاک شد. قال الفراء التب الاول دعاء والثاني خبر كما يقال اهلكه الله وقد هلك، خدا او را هلاک کند و هلاک شد. ما اغنا عنه ماله و ما کسب، الله می فرماید مالش به او فایده نبخشید. ما اغنا عنه ماله، پولدار بود، مالدار بود، از سران بود. و ما کسب، آنچه که کسب کرده بود، یعنی اعمال شرکی و کفریه، برایش فایده نداد. ابو لهب را میگویند آخر مریض شد، در کتاب های سیرت نوشته مریض شد و چنان مریض شد که گند گرفت، هیچ کس از زن و بچه نزدیکش نمی رفت.
و اونجا پوسید، خراب شد. بعد از مدت مرد و کسی خبر نداشت که مرده. بعدا هیچ که نمیتونست نزدیکش بره. به یک غلام افریقایی چند تا شتر دادند که تو از اینجا ببرش یک جایی دفنش کن. اون چند شتر گرفت و این کار را کرد. لذا الله عزوجل میفرماید وقتی که عذابم، اصل عذاب این دنیا نیست، اصل عذاب آخرت است. مالش و اعمال شرکیه و کفریش هیچ فایده براش نداشت. سیصلا نارا ذات لهب، به این خاطر به میگه ابو لهب. الله میفرماید که ان قریب داخل میشه در آتشی که ذات لهب دالای شعله هست. لهب به شعله میگویند، آتش شعله زن. این صاحب اون آتشه، این مال اون آتشه، خوراک اون آتشه. و امرأته، و همچنین زنش. الله میفرماید زنش که یکی از زنهای بدتینت و دشمنان سرسخت رسول الله صلی الله علیه وسلم، حمالت الحطب، زنش که قرآن از او تعبیر کرده به حمل کننده هیزم ها، هیزم کش و هیزم چین بود. به چه معنا؟ بعضی میگن به معنی حقیقی هست، یعنی همیشه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هر جایی که عبور میکرد، رد میشد، جلوی راه آن حضرت هیزم مینداختن، جلوی خانه رسول الله هیزم مینداختن، وقتی که نماز میخواند بر آن حضرت هیزم مینداختند. و بعضی میگن این معنی کنایی هست اینجا و بیشترمون معنی کنایی هست. هیزم کسی میاره که آتش روشن بکنه، آتش کسی که افروزنده آتش باشد، روشن کننده آتش باشد. معنیش اینه که این همیشه این بدبخت آتش اختلاف را، آتش کینه رسول الله را در قلب شوهرش پیدا میکرد، هی تحریک میکرد، هی شوهرش را این مجبور میکرد. حمالت الحطب بود. به سخنچین هم حمالت الحطب میگویند به همین دلیل که اون آتش جنگ را روشن میکنه بین جماعت ها، بین افراد، بین انسان ها. اینم آتش روشن کن بود، اینم سخنچین بود، همش میامد شوهرش را تحریک میکرد. الله میفرماید فی جیدها حبل من مسد، در گردنش حبلی و ریسمانی من مسد. مسد میگن اون ریسمانی را که بافته شده، یک بعضی رشته هایش نخل، از کنم که برگ های نخل خرما هستند و بعضی رشته هایش از چی هستند؟ از نخ و از پشم به اصطلاح، یعنی مخلوطه. این ریسمان خیلی سخت و محکم میشه، یعنی چنان ریسمانی بر گردنش هست و در وسط جهنم آویزان هست که این ریسمان هرگز کنده نمیشه، همش اونجا به این شکل عذاب داده میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بله، الله عزوجل بعد از این که مژده نصرت داد، مژده یاری داد و همچنین مژده داد که دشمنانت را الله تباه و نابود کرد، حال در پایان میفرماید که توحید خدا را بدون خفا، بدون پوشیدگی، آشکارا، شفاف بیان کن. سوره اخلاص که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این سوره را فرمود ثلث قرآن، فرمود آیا برای شما نخوانم سوره ای که 1/3 قرآن هست؟ گفتم بله یا رسول الله. سوره اخلاص را خواند، 1/3 قرآن هست، یعنی کسی 3 بار بخواند 1 قرآن تمام شده، به اضافه سوره حمد را که سوره حمد دیگه نظیرش خودش هست. لذا سوره اخلاص این فضیلتش به خاطر توحید است.
به خاطر اینکه آشکارا و شفاف توحید را بیان میکنه. اینجا الله عزوجل به پیغمبرش، به حبیبش میگه الان که اعلام فتح شد، الان که بر دشمنانت ظفر یافتی، الان توحید را خوب بیان بکن. قل هو الله احد، بگو اون ذات الله است، اون اللهی که احد است، یعنی در ذات و در صفات خودش یگانه هست، هیچ کسی شریکش نیست. ببین این میگیم بدونیم قل هو الله احد یعنی چه. اگر ما میگیم که الله یکی هست و بعضی صفات خدا را به بندگان خدا بدیم، ما به قل هو الله احد عمل نکردیم. بعضی ها هستن متاسفانه از روی جهل و نادانی میگویند که میتونیم مشکلاتمون را از دوستان خدا، از اولیاء، از انبیاء، از ملائکه، از جنات بخواهیم. رزق و روزی، تجارت، شفای مریض، فرزند و اولاد و غیره. بعضی ها صفات خدا را مثل صفت خدا که خداوند عزوجل عالم الغیب است، از همه غیب میدن. بعضی میگن پیغمبران هم هستن، امامان هم هستن، این صفت خدا را به غیر خدا دادن است. بعضی هم معتقدن که اینجا که ما هستیم پیغمبر هم هست، ما را میبیند، فلان امام هم هست. اینا همه صفات مخصوص و ویژه الله عزوجل هستند که به غیر خدا میدیم. اینها را بعضی مسائل را روشن میکنم که وقتی میگم بگیم خدا در ذات و صفاتی که از نمیفهمیم یعنی چه. بعضی وقتها ما نظر و نیاز میکنیم، گوسفند میکشیم به نام خدا، شربتی تقسیم میکنیم به رضای خدا، آشی میدیم، حلوایی میدیم، نخود و کشمشی میدیم به رضای خدا. همین را اگر به رضای غیر خدا بدیم، پس غیر خدا را در این عبادت مالی با خدا شریک کردیم. پس ما خدا را در صفات یگانه ندانستیم. توحید اینه که خدا را هم در ذات مشرکین هم یگانه میدانستند. مشرکین هم نمیگفتن الله دوتا است، نه الله را یگانه میدانستند. اما اله، کسانی که باید اونا را عبادت بکنیم، میگفتن دوتا هستن، دوتا یا بیشتر، خیلی ها همه چیز پرست بودند. پس الله عزوجل میفرماید اعلام بکن هو، شأن این است که الله احد، الله عزوجل در ذات خودش و در صفات خودش و در افعال خودش یگانه هست. اون کاری که خدا میکنه هیچ که نمیتونه بکنه. الله الصمد، الله عزوجل بی نیاز است. صمد به چه ذاتی میگویند؟ صمد ای ما یصمد الیه ای یقصد فی الحوائج. صمد اون ذاتی را میگن که در تمام حوائج و مشکلات به او رجوع کنی. اگر کسی به مشکلاتش، در مشکلاتش به لنگر مراجعه میکنه، به آستانه مراجعه میکنه، به پیش صاحب قبر میره، پس این الله را صمد ندانست، این برای مشکلاتش پیش دیگران میره. صمد گرچه معنای لفظیش میکنم بی نیاز، ولی صمد اون ذاتی هست که همه نیازمند او هستند، همه برای حاجات خودشون به اون رجوع میکنند، به غیر از او به کسی نباید رجوع کرد، که این میشه اخلال در توحید. الله الصمد. و این ذات بی نیاز هست. اون نیازهایی که شما انسانها دارید، متولد شدید و از شما دیگران هم متولد شدند. در سوره آل عمران هست، الله عزوجل انبیاء را ذکر میفرماید، از آدم تا نوح تا عیسی همه انبیاء را ذکر میفرماید، آخر میفرماید ذریة بعضها من بعض. اینا اولاد هم دیگه هستن، بعضی از بعضی درست شدند. این دلیل احتیاج و نیاز هست. اما الله عزوجل بی نیاز است. لم یلد، نه از الله کسی متولد شده نه زاییده، و لم یولد، و نه از کسی دیگه زاییده شده و پیدا شده. و لم یکن له کفوا احد، و نه برای الله عزوجل برابری هست، همسری هست، همتایی هست، هیچ کس، نه نبی مقربی
و نه نبی و نه ملک مقربی و نه نبی مرسلی. هیچ کس برابر خدا نیست. خدای عزوجل در ذات و صفات و افعال خودش واحد هست، لا شریک هست. این هست توحید. وقتی که این را در دل داشته باشیم ان شاء الله جز ناجین هستیم، جز کسانی هستیم که نجات می‌یابند. صدق الله مولانا العظیم. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان